तू की जाने प्यार मेरा मैं करा इंतजार तेरा तू दिल तू या जान मेरी मैं तेनू समझावा की ना तेरे बाजों लगदा شب عروسی فقط یه بار میاد و شوهر میخواد زنشو تو اون شب خوشگل و مرتب ببینه. وگرنه شوهر بیچاره کل زندگی رو باید قیافه زنشو تحمل کنه. تو عقل و دلمو گرفتی. الان فقط یه جسم خالیم. من نمیذارم تو جایی بری. اسمت الان رو دستمه ازمیر. آره خب به خاطر تو یه ذره پاک شده. خودم باید درستش کنم. من هم تو رو پیدا میکنم هم اسمم. خدا بهتون صبر بده. راستی آدمای طبقه بالا خیلی سنگ دلن. نایلا میگفت زویا از روز فردای عروسی رفته سر کار. از دادگاه اخطار فرستاده. بعدم میگفت خدا همه رو از شر این دخترای درس خونده حفظ کنه. نایلا همش راجع به زویا یه چیزایی میگفت که اصلا نمیتونم به زبون بیارم. خیلی خوب خواهر. خداحافظ. خداحافظ. در پناه خدا. خداحافظ. مامان شنیدی چی گفتن؟ ای بابا دخترم در دهنو نمیشه بس که. آخه همه این چیزا دست خدای بزرگه. اما قسمت ازمیر اینطوری نوشته شده بود. زویه چه تقصیری داره؟ دختر من بدقدم نیست. دخترم هر چی میخواد به دهنش میاد میگه. وقتی سایه شوهر از سر زن کم میشه انگار زن بیکسه. برای همین مردم هرچی به زبونشون میاد و میگن. وقتی بابات فوت کرد منم همه این حرفا رو تحمل کردم. اصلا نگران نباش. زویا با زانیار ازدواج میکنن و دهن مردم بسته میشه. مطمئن باش یه زن متأهل تو جامعه خیلی عزت و احترام داره. اینو بدون. چرا مثل قهرمانای فیلم ها وسط در وایسادی؟ برو بشین قطارت داره میره. دلم نمیاد تو رو ول کنم برم. لطفا نگهم دار. عمرن خیلی ظالمی. چرا نگهت نداشتم؟ گذاشتم بری. برای اینکه عادت داری حرفتو به کرسی بشونی.
حالا برای چی داری گریه میکنی؟ تو هم بدون هیچ شکایتی همه حرفامو قبول میکنی. آخه کیا اینطوری تو راه ول میکنن میرن اسمی؟ زویا، ها، داری با کی حرف میزنی؟ ازمیر. من ازمیر رو نکشتم. نمیدونم اون کجا رفت. من چطوری میتونم بکشمش؟ من خیلی دوستش دارم. من نکشتمش. برای چی رفت؟ کجا رفت؟ بابا جان آب بخوری. نمیخوام. مامان جان کجاست؟ بیرونن. زویا رو بغل کردن، دلداریش میدن. بابا جان یه سوال بپرسم. بزرگای من غلط گفتن؟ بزرگا میگن که هر اتفاقی که توی زندگی مرد بیفته از پا قدم زنش میتونه باشه. شما یادتون نیست؟ بعد از ازدواج من با شهنواز چقدر تو کارخونه سود کرد؟ اما از میرمون چی شد؟ زویا جونشو گرفت. حرف مردم با دعواست. پول از پا قدم دختر میاد و بچه از پا قدم مرد به وجود میاد. اما آدمی هیچ اختیاری برای مرگ نداره. اون فقط همینقدر عمر براش نوشته شده بود. همینقدر عمر نوشته شده بود. زویا، دخترم چند روز شده نه یه لقمه غذا خوردی، نه حتی یه چیک آب خوردی. وقتی اینطوری میبینمت حس میکنم چندین روز مریضی. دخترم، وقتی یکی میمیره نباید باهاش بمیریم. بدون اون نمیتونم زندگی کنم مامان. دخترم، خدا هیچ کسی رو تنها نمیذاره. همونی که به این دنیا آورده اسباب زندگی کردنم درست میکنه. فقط تو نباید خودتو ببازی. بالاخره این روزا هم میگذرن. زویا، دخترم،
الان باید حرف بزنی زانیار. الان تنور داغه. رحمت علی هم جواب منفی نمیده. اما مادر، من الان نمیتونم بیام اونجا، خیلی درگیر کارم. خب شهنازو بفرست. میفرستم. اما مامان، شما که اخلاقشو میشناسید. ممکنه خواستگاری رو به هم بزنه. تا حالا به خاطر اون به 4 تا خانواده جواب رد دادن. کی اخلاق شهنازو بهتر از من میشناسه؟ برای همین اینجا نشستم. وگرنه که خونه خودشو ول میکنه میاد خونه دومادش، ها؟ مامان، شما به چه حرفایی گیر دادین؟ نه بابا، حرف بی خود میزنم، چرت و پرت میگم. نه مامان، منظورم این نیست. میدونی چیه؟ اینجا به خاطر خواستگاری شهداد خیلی درگیرم. گوش کن زانیار، ببین چی میگم. الان خیلی مهمه که حرف شما دوتا یکی باشه. دیگه هر طور میلته. خدا حافظ. خدا حافظ مامان. کافیه. نمیخوام به هیچ کدوم از دلیلات گوش بدم. من نمیتونم اون دختر رو ببخشم. کسی که اول پسرمو تو روم وایسوند، الانم که پسرم اونقدر دور شده که هیچ وقت نمیتونم ببینمش. تا سر جنازه تحملش کردم، اما الان نمیخوام حتی قیافه اون دختر رو ببینم. اون حق نداره بیاد بالا. تو هم حق نداری دیگه بری پیشش. بشی. حالت خیلی بد شده دخترم. به بابات زنگ میزنم که دکتر بیاره بالا سرت. نمیخواد. دخترم چند روزه که حالت همین جوریه. خب باید بفهمیم چت شده. دکتر ببینتت میفهمه. خب مامان، لطفاً بشینین. میخوام باهاتون حرف بزنم. بگو دخترم، چی شده؟ زویا، بگو دیگه عزیزم، چی میخوای بگی؟ مامان، چی شده دخترم؟ مامان، من حاملم. زویا تو؟ بگو ببینم خوشگله. دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم، آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. بابایی، بابا تو رو خدا حرفامو باور کنی. من هیچ اشتباهی نکردم. اشتباه نکردی، به همون ظلم کردی. خب پاداش اعتمادمونو دادی، آبرومونو بردی. نمیتونیم دیگه سرمونو بالا بگیریم. کاش که تو هم با اسمیر مرده بودی.
مامان مگه من چیکار کردم؟ من و ازمیر عقد کرده بودیم. به کی اینا رو بگیم؟ به کی اینا رو بگیم؟ بگو. خانواده عمود همه میدونن که تو نرفتی سر زندگی. کی حرفتو باور میکنه؟ بابایی، بابا تو رو خدا شما باور کنین من هیچ اشتباهی نکردم. ولی تو امروز اشتباهمو به هم فهموندی. من بهت اعتماد کردم، با همه مخالفت کردم، برخلاف حرف مادرت گذاشتم بری. همه میگفتن دختر جوون و نفرست بره، اما فرستادمت. ولی تو چی کار کردی؟ بابا گناه من چیه؟ از اینجا برو، از جلوی چشمان دور شو. تو منو شرمنده کردی، از شرم سرمو خم کردی. نایلا یه قرص هم به من بده. باشه. حال مامان جان چطوره؟ خوابیدن؟ آره خوابید، ولی به 1000 سختی خوابوندمش. معلومه. کدوم مادری میتونه مرگ پسر جوونش رو تحمل کنه؟ ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. بابا جان گفته حق نداره زویا رو ببینه. بیشتر از همین ناراحته. چه ایرادی داره که زویا رو ببینه و دردشو باش تقسیم کنه؟ درد هر دوشون مشترکه. مرگ ازمیر خیلی ضعیفش کرد. این حرف بابا هم که قوز بالا قوزه. و همه اینا به خاطر توه نایلا. برای چی؟ من چی کار کردم؟ واسه اینکه تو بودی که تو گوش بابا خوندی که زویا قدمش نرسه. چه کار اشتباهی کردم؟ به خاطر زویا ازمیر مرد. خب زویا زن ازمیر بود. اون واقعا دوستش داشت. درخواست طلاقم زویا فرستاد، درسته؟ چرا تو اینو یادت رفته؟ عشق ازمیر یه طرفه بود. بعد زویا چی؟ زویا فقط میخواست یه جوری از دستش خلاص بشه. آجر چی داری میگی؟ میفهمی چی داری میگی؟ خدای من چی به سرمون اومده؟ مامان من خودمم نمیدونم چی شده، به خدا نمیدونم. بازم بچته، بفرست یه شهر دیگه، بفرست درس بخونه. این روزارم ببین، چند بار بهت گفتم این بچه رو نفرست یه شهر دیگه برای درس خوندن. برات مشکل ساز میشه، براش خواستگار نمیاد، ولی کو گوش شنوا دکتر بشه. حالا بفرما. اما مامان حالا چی میشه؟ من چه میدونم چی میشه؟ من دارم فکر میکنم که پسر زانیار چی میشه. آخ تازه زنگم زدم گفتم شهناز بلند شه بیاد، با هم میان. غلطی کردم. مامان اگه زویا با پسر زانیار عروسی کنه چی؟ چی؟
مادر چی داری میگی؟ آخ، منم تو همین فکر بودم این هاجر و داداشش رحمت چی شد یه دفعه این ازدواج رو قبول کردن، با اینکه حتی نمیخواستن اسم پسرمم بشنون. یه چیزی بگم مادر، ناراحت نشیدا، دخترتون کلن داره از دست میره. من شرمندم، ازدواج اینطوری نمیخوام، منو ببخشید. پسرم کم درس خونده است اما بی غیرت نیست. شهناز، درسته که ما تو شرایط بدی هستیم، اما معنیش این نیست که هرچی دلت میخواد بگی. دختر شما یه کاری کرده که بایدم از مردم حرف بشنویم. ازمیر شوهرش بوده، گناه که نکرده. خیلی خوب باشه، ازمیر که عمرش به دنیا نبود، اما پدر مادرش که سالمن، میتونن بچه‌شو بزرگ کنن. اومدم یه حرف مهمی باهات بزنم. ازمیر دیگه تو این دنیا نیست، اما دختر من زویا هنوزم دوستش داره، هنوزم دوستش داره. زنش که شد که نتونست بیاد تو این خونه، حداقل حالا که بیوه شده بذار بیاد. اون الانم عروست نعمت. وقتی پسرم نیست چه لزومی داره عروسمو بیارم تو این خونه؟ لازمه نعمت. اون آخرین نشون بچه تو داره نعمت. زویا داره مادر بچه ازمیر میشه. شهنواز، کجا داری میری؟ با من بیا. چه خبر شده؟ آروم باش، مگه جنگی؟ جنگ نشده، قیامت شده. هاجر خانم و آقا رحمت اومدن پیش بابا جان. اگه خبری که دارم و بهت بگم و بیهوش میشی. با هم بیا. دارم میگه با هم بیا. باشه بابا. حواست هست؟ میفهمی داری چی میگی؟ من میفهمم دارم چی میگم. حقیقت همینه. نه خیر، این غیر ممکنه. ما خودمون عقدشون کردیم نعمت. ما هممون اونجا بودیم. اونا زن و شوهر بودن. فقط به خاطر لجبازیمون نذاشتیم اون دوتا با هم زندگی کنن. اما مذهب بهشون اجازه داده بوده که با هم باشن. کافیه. شورشو در آوردی. باید از گفتن این حرفا حیا کنی. میخوای به پسرم تهمت بزنی؟ میخوای گناه دخترتو پای پسر مرده من بنویسی؟ حرف دهنتو بفهم. بسه! نخیر، با این کار دختر جوونت دیگه حق نداری. صداتو برای من ببری. دختر من هیچ گناهی نکرده. اون زنش بود، زنش. اون دوتا رابطهشون شرعی و مجاز بود. چه رابطه ای؟ دخترت برای پسرم درخواست طلاق فرستاده بود. اون نمیخواست باهاش زندگی کنه. بعدم از کجا معلوم که این بچه ازمیره؟ نه آقا داداش، اون همچین چیزی نمیخواست. همه چی تقصیر من. بسه!
شماها خیلی گفتین، منم خیلی شنیدم. قبل از اینکه یادم بره شما از من بزرگتری. از اینجا برید، برید از اینجا. پسرمو که ازم گرفتین، بعد از اون منم دیگه رابطم باهاتون تموم شده است. از اینجا برید، از اینجا برید. عمو نعمت، به خاطر خدا لطفاً حرفمو باور کنین. من بهتون دروغ نمیگم عمو. لطفاً این کارو با هم نکنین. زنمو نغمه، شما که دیگه حرفمو باور میکنین. شما که میدونین من نمیتونم دروغ بگم. زنمو این بچه برای ازمیره. لطفاً شما بهشون بگید من دروغ نمیگم. حداقل یه بار حرفشو گوش کنی. عمو نعمت، اگه باور نمیکنین بریم آزمایش DNA بدیم. بسه، خیلی حرف زدی. من دیگه هیچ کدوم از حرفاتو باور نمی کنم. به خاطر تو پسرم از دست دادم. دیگه نمیتونم بیشتر از این تحمل کنم. نایلا دخترم، بله. اینو ببرش پایین. بهشم بگو از امروز به بعد پا روی این پله ها نمیذاره. زنمو یه چیزی بپرسم زویا؟ ببین، از حرفم ناراحت نشی یا خب؟ من فقط میخوام کمکت کنم. این بچه برای کیه؟ منظورم اینه که به جز از میر که کس دیگه تو زندگیت نیست ها؟ ببین، میتونی به هم اعتماد بکنی. من به کسی نمیگم. من فقط میخوام کمکت بکنم. من نیازی به کمک شما ندارم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. همون خره پالونش عوض شده. سرکار خانم هنوزم که هنوزه افادهشو داره. این دسته گل بچه خواهرته. من بیام آبروی خودمو ببرم با گرفتن همچین دختری؟ حالا چه آبرویی داری؟ چی؟ تو چی گفتی؟ یه بار دیگه بگو. نه هیچی همینطوری گفتم. همین، من فقط از این ناراحتم که با این صحبت‌ها پس شهداد مجرد میمونه اینجا که هیچ دختری قبولش نمیکنه. یه زویا مونده بود که اونم از دست رفت. بالاخره یه دختری پیدا میشه. از کجا پیدا میشه؟ آخه آقا پسرت مگه جایم درست کار میکنه؟ با صاحب کار جدیدش هم که دعوا شده و کارشو ول کرده، تو خونه لم داده. خاک به سرم.
مگه از اونجا هم اومد بیرون؟ آوازه کارنامه خراب پسر تو زبون تیز تو به گوش همه رسیده. یه آدم درست و حسابی هم که به همون دختر نمیده. شهناز خانوم، من که میگم آرزوی عروس آوردن رو از سرت بیار بیرون. خوبه بس کن. دلم به هم میگه که اون داره راست میگه. مگه عقلتو از دست دادی؟ ببینید، فقط یه بار دلتون رو صاف کنید و به این موضوع فکر کنید. ببینید، خیلی هم غیر ممکن نبود که ازمیر تو کراچی ببینتش. این که توی شهر دیگه زویا یکی دیگر رو دیده باشم غیر ممکن نیست. ممکنم هست که شما عادت کردین سر هر حرف کوچیکی احساساتی بشین. چرا انقدر دلت سنگ شده؟ باشه، اگه حرفشو باور نمی کنید، خب اون آزمایشی که میگفت و انجام بدید ببینیم. از همون میتونید بفهمید که اون بچه ازمیر هست یا نه. نعمت علی اونقدر بیچاره نشده که بخواد رو جواب آزمایش حساب کنه. برای اینکه خون خودشم بشناسم نیاز به هیچ آزمایشی نداره. از امروز به بعدم در مورد این موضوع هیچ حرفی نشنوم. آی خدا، خسته شدم. الان فقط همین یه راه مونده. از آزمایش DNA میشه فهمید که حقیقت چیه. اون چیه؟ همین که الان میگفتی DNA. از رو اون میشه فهمید که بابای بچه کیه. وا، چطوری میشه فهمید؟ اینکه بابای بچه کی هست رو فقط مامانش میتونه بگه. نایلا خانم، علم پزشکی خیلی پیشرفت کرده. همه چی رو میشه فهمید. اینجور علما برم به درک. میان تو مسائل خصوصی آدم ها دخالت بکنن. البته یه چیزی هم هست. اگه زویا خودش داره میگه آزمایش DNA بده، پس یعنی دروغ نمیگه. تو مامان جان خیلی سریع حرفای زویا رو باور میکنی. شما چرا یادتون میره که زویا خودش دکتره؟ یه دکترم راحت میتونه جواب آزمایش رو عوض بکنه، درسته؟ تازه‌شم آدم برای این که یه دروغ رو بپوشونه 100 تا دروغ میگه. بعدم این درس خونده ها واسه این چیزا خیلی خوب مغزشون کار میکنه. آدمای معصومی مثل ما که از این کارا بلد نیستن. خودی توبه. شب بخیر. درسته زویا تحصیل کرده است، اما بچه ساده و دلپاکیه. تو نمیتونی همچین دختری رو پیدا کنی شهناز. مادر، من برای اون پسر معصوم بیام یا همچین دختر بی‌آبرویی رو بگیرم؟ غیرت شهدادم اجازه نمیده. همچین غیرتی بره به جهنم. علاف و بیکار میشینه تو خونه، بعد میگه غیرتم داره. از خونه دورم، اما از همه چی خبر دارم. خبرهای شهدادم به هم میرسه. شنیدم که بازم کارشو ول کرده و بیکار و بیار میچرخه. آخه چقدر شغلشو عوض میکنه؟ 10 بار. بس کن، نخور، قند نگرفتی؟ خوب گوش کن ببین چی میگم. اگه زویا رو برای شهداد بگیری و سهم رحمت علی از خونه و کارخونه همه به زویا میرسه. تازه دکترم هست. بعدش هم هیچ کس حاضر نیست به پسر تو یه دختر بده. میدونی که اگر قبول کنی هاجرم همه زندگیشو مدیونت میشه. حرف کمی نیستا. آره. مادر جان، میفهمم چی میگید، اما
بچه چطور میشه؟ ای بابا، مگه بچه به دنیا اومده حالا؟ اگه تو این وصلت رو قبول کنی به اونجاشم فکر میکنی. مامان واقعا راست میگی؟ پس نه، من تو این سن باهات شوخی دارم؟ نه اما باورم نمیشه. دیدی؟ آخرش هم همین زانیار به درد خورد. وگرنه از نعمت و نغمه که آبی گرم نمیشه. خدا همچین فامیلی و نصیب هیچ کس نکنه. باشه مامان، من برم از شهناز تشکر کنم. لازم نیست. آدم به کسی احترام بذاره که بتونه هضمش کنه. شهناز اصلا نمیتونه، رو دل میکنه. مامان تو این اوضاع سخت اون هوای دخترمون داره. شهناز بره گم شه. میخواستم یه حرف مهم بهت بگم. چی؟ زانیار و شهناز حاضرن زویا عروسشون بشه، اما یه شرط دارن. چی؟ اونا نمیخوان بچه زویا رو قبول کنن. راست میگن دیگه، اونا که همخونشن قبول نکردن، بقیه چرا این کارو بکنن؟ مامان میخوام شما رو هم با خودم ببرم اسلام آباد. بی ادب، مامان تو برای کار میخوای ببری؟ کی گفتم کار مامان؟ پس چی؟ به خاطر نوهاتون گفتم. منظورت چیه؟ شما خودتون میگید عروس سر شلوغه، دکترم که هست، منم که سر کارم، پس کی بچه‌مو نگه داره؟ چه بی حیا؟ بی حیایی کجا بود؟ برای بچه‌ام همین یه کارم نمیتونی بکنی ها ماما؟ دیگه چی؟ زنم و نغمه، شما که حرفمو باور میکنی، شما که میدونین من نمیتونم دروغ بگم. زنم و این بچه برای ازمیره، لطفاً شما بهش بگین من دروغ نمیگم. ازمیر منو ببخش، من نمیتونم هیچ کاری برای بچت کنم. तू की जाने प्यार मेरा, मैं करा इंतजार तेरा. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.